هر روز ده ها تن پوست تخم مرغ در اروپا به هدر می رود. آیا می دانید که با بازیافت آنها می توان مواد پلاستیکی، آرایشی یا مکمل های غذایی ساخت؟ اما تنها یک مشکل وجود دارد. مشکل این است که باید پوست تخم مرغ‌ها را هر روز به این شرکت کوچک در مجارستان ارسال کنیم. هر ساله حدود 15 میلیون تخم مرغ در اینجا به محصولات جانبی برای ماکارونی، شیرینی و صنایع مواد غذایی تبدیل می‌شود و مقدار بسیار زیادی پوست تخم مرغ نیز تولید می‌شود که برای مدیران این شرکت‌ها مشکل مقابله با این حجم از ضایعات را ایجاد می‌کند. پوسته تخم مرغ‌های صنعتی زباله‌های خطرناک تلقی می‌شوند، زیرا پروتئین موجود در غشای تخم مرغ به سرعت تجزیه می‌شود که می‌تواند سمی باشد. ما تنها می‌توانیم از شرکت‌های خاصی برای از بین بردن این زباله‌ها و انتقال آنها به مکانی که بتوان آنها را از بین برد استفاده کنیم، که این کار برای ما بسیار هزینه بر است. غشاهای تخم مرغ سرشار از کلاژن و آمینو اسیدهایی است که کارخانه‌های فراوری تخم مرغ می‌توانند برای تولید لوازم آرایشی و مواد غذایی فراهم کنند. اما چطور می توانیم غشاهای تخم مرغ ها را از پوسته آنها به شیوه آسان و مقرون به صرفه جدا کنیم؟ این موضوع هدف این محققان در یک پروژه تحقیقاتی اروپایی است. آنها مدلی اولیه ساختند که به طور مکانیکی می تواند غشاها را از پوسته تخم مرغ جدا کند. غشاهای جدا شده برای حفظ کیفیتشان با دمای محیط خشک می شوند. گام نهایی استریل کردن غشاهای خشک شده به روش غیر تهاجمی است. ما از اشعه ماورای بنفش استفاده می کنیم. اشعه UV به درون باکتری ها نفوذ می کند و DNA باکتری ها را تغییر می دهد. در این روش باکتری ها غیر فعال می شوند و نمی توانند دوباره تکثیر شوند. به این ترتیب غشای تخم مرغ‌ها بدون استفاده از عامل‌های شیمیایی یا درجه حرارت بالا استریلیزه می‌شوند. آنها به شیوه غیر تهاجمی استریل می‌شوند و خواص درونی آنها حفظ می‌شود. الگوی اولیه در حال حاضر موجود است و محققان می‌گویند که توانستن نشان دهند که قادرن به شرکت‌های فراوری تخم مرغ برای تبدیل ضایعات به مواد مصرفی کمک کنند. قدم بعدی اتوماتیک کردن این سیستم است. ایده ما ایجاد فرایندها و ظرفیت‌های وابسته به اندازه مواد یا کارخانه‌های فراوری تخم مرغ است که می‌تواند از 100 کیلو پوست در ساعت تا 1000 کیلو در ساعت متغیر باشد. اگر ما بتوانیم این جداسازی را صنعتی کنیم، آنگاه شرکت‌های فراوری تخم مرغ می‌توانند از ضایعاتی که قبلاً برایشان هزینه داشت سود کسب کنند. محققان امیدوارند که در کمتر از 3 تا 4 سال آینده محصول قابل عرضه‌ای به بازار ارائه کنند که به گفته آنها می‌تواند باعث بهبود رقابت در بخش پرورش مرغ در اروپا شود.